اگر ممکنه من خدا حافظی کنم. بله اگر ممکنه یک جمع‌بندی بکنید و نظر شما بر حال و پیام شما به جوانان ایران به چگونه است؟ من فکر میکنم اولا مردم ایران باید خیلی خوشحال باشن از اینکه در منطقه داره صلحی اتفاق میفته. اینو نباید علیه خودشون ببینن، باید در جهت منافع خودشون ببینن، باید آینده نگری کنن، باید در این رابطه کوتاه نظر و کوتاه بین نباشن، دراز مدت نگاه کنن. در دراز مدت این هیچ مشکلی برای ایران، برای امنیت ایران نداره و در اون چارچوب نباید دیده بشه. این نکته اول. نکته دوم، به نظر من مردم ایران باید بدونن که با مذهب به جایی نمیرن، که حکومت مذهب باید بره. مشکل مذهبه، یعنی حکومت مذهبه، نه مذهب به عنوان دین مردم، به عنوان مذهب مردم. ما هیچ مشکلی با اسلام و با مذهب نداریم. دین مردم، دین مردم مورد احترام ماست. همه کشورهای دنیا، همه مردمان دنیا دین دارن، مذهب دارن، آیین دارن. ما هیچ مشکلی باش نداریم، اما با دین، مذهب، هر چیزی درون حکومت مشکل داریم و مردم ایران هم مشکل خواهند داشت و تا اون اتفاق نیفته نمیشه. و این دو تا نکته‌ای که من فکر کنم باید روش تکیه کرد در آینده. و من اعتقاد دارم ایران در همون چارچوب صلحی که من صحبت کردم با آینده نگری باید با امریکا تنیستدائی کنه، رابطش عادی کنه. با اسرائیل باید تنیستدائی کنه، رابطش عادی کنه. با دنیای عرب به همین شکل. اصلا ایران باید برگرده به اون جایگاه عزتمندی رو که داشت و یا در آینده حتی بهتر از اون رو میتونه داشته باشه. من از جوانای ایران میخوام که در این رابطه فکر به مبارزه کنه. با سپاس از جناب امیر احمدی که در این قسمت از برنامه با ما بودن و امیدوارم که آنچه که در حال حاضر با قهرمان ملی که افکاری به پیش آمده و افرادی که به عنوان زندانیان سیاسی در حال حاضر در حبس هستند و 85 میلیون که به دنبال رهایی و آزادی هستند بتونن دست به دست یکدیگر بدن و راه خودشون رو در کنار 8 میلیون ایرانی که در به حال در خارج از کشور هستن دست به دست یکدیگر بتونن ایرانی رو بتونن بسازن که جدن بر طبق آرزوی ما هستش و بر طبق حداقل بیانیه حقوق بشر و آنچه که نقض حقوق بشر در حال حاضر انجام میشه رو بتونن به کنار بزنن و سرلوحه آنچه که ما داشتیم که برای دیگران و تمدن بشری بود رو بتونیم برای خودمون اول از همه به ارمغان بیاریم. با سپاس.